اگر ما به هر دلیلی خودمون رو متقاعد کنیم به دینداری، اما از دینداری لذت نبریم، نشاط پیدا نکنیم، مطمئن باشید دینداری ما دینداری توأم با غرور و عجب خواهد شد و خب چه فایده داره؟ ضمن اینکه خیلی ها رو نسبت به دین زده میکنیم، بعد دوباره اون دعوای مسخره دین و دنیا پیش میاد. یکمی هم بریم کیف کنیم، یکمی هم بریم کف بزنیم. ببخشید اینایی که میرن نماز میخونن مگه کیف نمیکنن؟ مگه بیشتر کیف نمیکنن؟ بی خود میکنن نماز میخونن و کیف نمیکنن. ما باید از عبادت نشاط پیدا کنیم. ما باید نگاه خودمون رو ابتدا به دین تغییر بدیم، بعد نگاه دیگران رو. اول انتظار، اول نگاه. اصلا انتظار داریم از دینمون شاد بشیم، عمیقاً لذت ببریم؟ نه اینکه آقا ما نمازمون به جای خودش موسیقی شادم جداگانه گوش میدیم برای اینکه دلمون به رقص در بیاد. پس ببین اون نماز چرا تو رو دلتو به رقص در نیاورد؟ بس اینه، اون نماز چرا تو رو دلتو به رقص در نیاورد؟ آقا ولی ما از دین زیاد نشاط نبردیم. خب ما ایرادی داره دین داریم. بذارید کسی روزه نمیگیره حسرت شما رو بخوره، بگه اینا روزه گرفتن، من میدونم الان چه کیفی قرار میگیرن. کسی نماز نمیخونه حسرت شما رو بخوره، بگه اینا من الان میدونم اینا دارن چه کیفی میکنن. و تو اگر دیدی کسی روزه نمیگیره نماز نمیخونه دلت براش بسوزه، بگی کیف دنیا رو نمیبره. من میدونم اون لذت نمیبره از زندگیش، هرچند شلوغ بکن. الدین حبور، این سخن امیرالمؤمنین علی علیه السلام. دین سرور است. دین صرفاً برای اخلاقی زیستن به معنای حداقلی کلمه نیست که بد نشو. نه، الدین حبور، الدین حبور، دین سروره. دین فلسفه‌اش چیه جز این که ما لذت ببریم؟ ما انسان‌ها برای چی آفریده شدیم؟ دین برای رسیدن به معرفت خداست. خب معرفت خدا لذت نداره، شکنجه داره؟ دین برای لذت بردن ما نیست؟ یعنی امیرالمؤمنین علی علیه السلام از ملاقات خدا، از نماز خدا لذت نمی‌برد؟ 10 برابر آدمای معمولی که اهل معنویت نیستن، اگه شما اهل معنویتی باید از زندگیت لذت ببری. اگه کسی ازتون پرسید ما لذت حلال داریم و لذت حرام، کدوم لذت حلاله کدوم لذت حرام، بهش جواب اینجوری بده، بگو هر لذتی خیلی عمیق باشه حلاله، یقین داشته باش. کدوم لذت ها حرامه؟ لذت هایی که مانع میشه من به لذت عمیق برسم. کدوم شادی ها حرامه؟ شادی که بعدش غمه. کدوم شادی ها حرامه؟ شادی که بعدش غمه. خدا شاهد، دین رو یه جور دیگه به ما معرفی کنن بد معرفی کردن. خدا شاهد ضربه میخوره. این که خدا میگه ریا بده، میندازم دور. اگه ریا کنی، ریا یعنی چی؟ میخواد حاشیه‌اش لذت ببره، بره مسجد نماز بخونه، بگم به به تو چه آدم خوبی هستی، کیف میکنه. تو معلومه کیف نکردی از خود نماز. بعد خدا میگه از حاشیه‌اش چرا لذت میبری؟ متنش لذت ببر. بگیم این باید ما رو الان سر حال بیاره، نیاورده. پس یه جاییش یه نقصی داره، یا من در ابتدای راهم. ما اگر این کارو بکنیم سوء تفاهم دیگران نسبت به دین برطرف خواهد شد، تمسخر دینداران از بین خواهد رفت. دین فلسفه‌اش چیه جز این که ما لذت ببریم؟ ما انسان‌ها برای چی آفریده شدیم؟